این آهنگ راجع به روزمرگی‌های یه پسر ایرانی که باید بره دانشگاه، باید بره سر کار، باید بره باشگاه، اما از خواب بیدار شد و تاریک دنبال کفشش میگرد و میرفت دانشگاهش خواست دیر نکنه ولی باید میرفت سر ریگاه نجاری شد زندگی بسته اما نمیتونست را بیفته چون از بار باید میرسید باشگاه 4 ساعت بود هفتهش کی خواست آف کنش کمی لامسته به باشگاه نمیرسید چون خواست کفته رسید تا از بهش نرسید گرفتر کفشاش رو پیدا کرد اما اون روز مثل هر روز بعد از خواب بیدار شد و تاریک دنبال کفشش میگرد و میرفت دانشگاهش این بار هایگیر نکنه ولی ولی باید میرفت سر ریگاه نجاری شد زندگی بسته اما نمیتونست را بیفته چون از بار باید میرسید باشگاه 4 ساعت بود هفتهش کی خواست آف کنش کمی لامسته به باشگاه نمیرسید چون خواست کفته رسید تا از بهش نرسید گرفتر کفشاش رو پیدا کرد اما روز بعد